سلام، خوش اومدید به چنل من. امروز اومدم حالا یکی از ویدیوهایی که حالت فعل بداهه زیاد راجبش فکر نکردم و یه موضوعیه که کلی به ذهنم رسید چون خیلی باهاش در واقع روزانه دست و پنجه نرم میکنم. توی محیطش هستم. من جایی که زندگی میکنم سیلیکون ولی یه جای مهمی توی جهان هست که بهترین و پیشرفته ترین اختراعات و فناوری ها داره توش انجام میشه. جایی که فیسبوک هست، آمازون هست، چه میدونم ویندوز، این چیزا هست و از لحاظ AI Artificial Intelligence پیشرفت های هوش مصنوعی خیلی همیشه توش آدمایی هستن که شرکت هایی هستن که دارن روش پیشرفت میکنن و این موضوع کریتیویتی هست که به فارسی میشه خلاقیت داشتن، خالق بودن، ابتکار داشتن، اکتشاف داشتن، این چیزا. و در کل یه موضوعی هست که خیلی به نظر من مهمه. ما یه مهارتیه که باید توی خودمون پرورش بدیم، به خصوص اگه میخوایم پیشرفت کنیم توی زندگی و محل شغلیمون. حتی میتونه یه موضوعی باشه که برای حال خودمون ما خلاقیت داشته باشیم. حتما نباید یه چیز بزرگی باشه، یه کشفی بکنیم، یه فناوری باشه و میتونه یه چیز کوچولو حتی باشه، میتونه نقاشی باشه و این چیزها، این حالتهای کریتیو بودن و خلاق بودن در علم روانشناسی هم خیلی وجود داره و روش کار کردن و میدونن که در هر موردی اگه ما بخوایم خلاق باشیم خیلی به نورون‌های مغزی تشکیلشون کمک میکنه، حالمون رو خوب میکنه، استرس رو کم میکنه و تمرکزمون رو بالا میبره. وقتی تو اون کار داریم کاری به وجود میاریم و خلق میکنیم و کلاً یه موضوعیه که فکر کنم از لحاظهای مختلف میتونه اثرها و اهمیت مختلفی داشته باشه. خب وقتی از لحاظ خلاقیت ما بخوایم نگاه کنیم، معمولا اونایی که خلاقن توی این دنیای جدید بهشون بیشتر نگاه میشه. مثلا بگیم ما کسی به نام مارک زاکربرگ داشتیم که توی هاروارد بوده، فیسبوک رو به وجود آورده و زمان جوانی خب این ایده‌های سوشیال میدیا اصلا وجود نداشته. اون با کمک و نظرات دیگران هم مدرسه یاش که بودن به هر حال یه سری کمکایی هم داشته، تونسته یه موضوعی که حالا اصلا وجود نداشته، زیاد بهش توجه نمی شده، یه سری کوچولویی شاید در کنارش وجود داشته، بتونه یه چیزی بکنه که روش کار کنه سالیان سال و اونو به یه پیشرفت بسیار بزرگی برسونه که هم خودش خیلی توش پیشرفت کنه، پولدار بشه، معروف بشه، هم یه شرکت های بزرگی داشته باشه. الان کمپس متا و همون فیسبوک که اینستاگرام هم جزوش شده، متا بالاخره خیلی بزرگ شده، توی همین منلو پارک که من زندگی میکنم هست و یه کمپس، یه مثل دانشگاه بهش میگن کمپس، یعنی یه محل شغل، یه محیط شغلی که یه زمین بسیار بزرگه، ساختمانای خیلی زیاد داره، چندین هزار نفر، حالا عددش رو نمیدونم، براش کار میکنن. حتما نباید البته فیزیکلی اونجا باشن، میتونن ریموت و کار دور هم کار کنن براشون در ایالت‌ها، کشورهای دیگه. یعنی میگم خیلی ها حتی تو کمپس هم نباشن، توی خونه هاشون شاید دارن برای فیسبوک و متا کار میکنن. و به هر حال این آدم مارک زاکربرگ که من خیلی برام جالبه کلا این اگزمپل و این مثال، خب خیلی هستن خب ایدیا دارن، ولی این ایدیایی که این کریتیویتی و خلاقیتی که این انسان داشت، همین که پاش وایساده، هرچی اولش خب آردی حتما خیلی سخت بوده، خیلی چالش‌ها داشته تا بخواد پیشرفت کنه، اعلام وجود کنه، دیده بشه، خیلی سخت بوده و گیواب نکرده، دل سرد نشده جلوی موفقیتشو و ادامه داده، تلاش کرده، شاید خیلی ضربه خورده، زمین خورده،
ولی باز هم ادامه داده و الان آدم بسیار موفق و مهمی شده. و اگه این آیدیا رو این نداشت، این دستاورد و این تفاوت رو توی دیدگاه آینده و ایجاد یه ایده کوچولو به یه ایده و نظر خیلی مهم نداشت، خب هیچ موقع این آدم هم مهم نمیشد، شاید یه آدم معمولی میشد و درسش حالا نمیدونم. ولی به هر حال این مثال های کوچولو رو ما میتونیم ببینیم که برای شخص خودمون ببینیم که چقدر اثر خلاق بودن مهمه توی دنیای جدید. و خیلی مثال های دیگه هست که الان توی استاک مارکت و توی بازار سهام ایده‌ای هستن که هنوز کوچولوان ولی مثلا سرمایه دارن میگیرن، ممکنه یه روزی بزرگ بشن. و حالا کاری به کوچولو و بزرگیش اینا نداریم، حتی اون کوچولو هم به هر حال به نوبه خودش خیلی اثر بزرگی توی جامعه و توی شخص کسی که اون کار کرده برای شخص خودش و زندگی خودش حتما داره و داشته. و حالا ما توی این سیلیکون ولی که هستیم، هر ایده‌ای میتونه باشه، ایده‌ای کوچولو میتونن یه دفعه ونچر کپیتالیستا بیان و سرمایه رو فاند کنن و یه چیز بزرگی بشه. پس حتما ایده نباید یه چیز بزرگی باشه، یه نظریه بزرگ شاخ قولا بشکنه نباشه و یه چیزی میتونه حتی خیلی کوچولو باشه. مثلا یه ایده، یه نظری باشه، یه چیزی ما راجع به گیاه ها به وجود میاریم که گیاه ها مثلا بیماری کمتر بگیرن و این خیلی کمک میکنه به کشاورزی، به آدمایی که مثلا خونه گیاه دارن. مثلا یه چیز بزنید، یه چیز به خاک بزنید، یه چیز اضافه کنید. به هر حال این چیزا، یعنی میگم هر ایده‌ای میتونه راجع به هر چیزی باشه. و دنیای بسیار بزرگیه. من یادم اولش که آمریکا اومدیم یه خانواده مال چین بودن و اونا اصلا گفتن که این آمریکا محل ایده‌ها و نظرهاست و با نظر کوچیک، با هر نظری ممکنه برسی به خیلی جاها، به پیشرفت‌های بزرگ. حالا نرسی هم منظورم اینه که پتانسیال و پتانسیلش هست. و اون موقع که من شنیدم، خب اول آمریکا 15 سال پیش بود برای من، یه کانسپت جدیدی بود و گفتم چجوری مثلا یه نظر، یعنی این حرفی که میزنن راجع به نظرها میتونه اینقدر اهمیت داشته باشه. و اون تازه ورود من به این موضوع و این دنیا بود. حالا کریتیویتی باید تو این مهارت رو در خودت ایجاد کرده باشی، از کوچولو، از چیزهای کوچیک، مثلا نقاشی بکنی، خطاطی بکنی، چه میدونم شعر بگی. کارهای هنری خیلی توش خلاقیت هست. یه هنر رو ایجاد میکنی که تا حالا کسی ندیده، یه منظره رو میبینی میکشی، یه چیزی تو ذهنت که اصلا وجود نداره، ساینس فیکشن درست میکنی، یه موجود مثلا خط تو خط میکشی، یه موجود عجیب غریب میشه. و اولش هم ممکنه هیچ ایده، هیچ نظری نداشته باشی که قراره چی درست کنی، ولی همین جوری با این مهارت جلو میری، هر دفعه شاید چیز جالبی به وجود نیاد ولی بعضی موقع چیز جالبی بشه. و باید تمرین کرد و کلا چیزیه که یه دفعه تو استعدادشو، خب ممکنه بعضی استعدادشو داشته باشن، یه دفعه نخبه باشن و ایده و نظریات یه دفعه بزرگی در زمان کم و بدون تمرین به وجود بیارن. ولی معمولا توی تجربه من و اطلاعات من یه چیزیه که باید خیلی تمرین روش بشه، خیلی کار روش بشه. از بچگی خیلی مهمه که توش پرورش داده بشی و کلاس های مثلا، خب هدف این نیست ولی کلاس های مثلا چه میدونم برین گلدون درست کنید، با دست کار کنید، برید چرخ، مثلا 2 چرخه بعضی موقع هست قطعاتش رو میذارن، میرید سر هم میکنی، درست میکنی. به هر حال یه چیزی که هم علاقه بهش دارین، هم میتونین توش خلاقیت ایجاد کنین و توش مثلا از بچگی یه کلاسی چیزی مامان بابا بذارن، به نظر من خیلی کمک میکنه به این موضوع. و وقتی مثلا من بزرگ شدم، یکی از جاهایی که خیلی توش خلاقیت به کار بردم ولی اصلا نمیدونستم من دارم این کارو میکنم، چیز عکاسی و فوتوگرافی هست. و بعضی موقع مثلا نظر بودم
یه جایی بودم هی میدونستم که موقعیت ممکنه یه دفعه برام پیش بیاد، این کامرای کوچولومو توی کیفم همیشه گذاشته بودم که اگه موقعیتی یه دفعه پیش اومد، یه نظری دیدم، یه محیطی دیدم که قشنگ بود، زود کامرا رو دوربین در بیارم عکس بگیرم. و بعضی موقع خیلی عکس میگرفتم، بعضیاشو نگاه میکردم، بعضیاش خوب شده بود و مثلا اولاش خب معلومه خوب نمیشد، ولی به مرور زمان با تمرین بیشتر، با دیدم و چجوری نگاه کنم، زاویه ها رو چیکار کنم تو تصویر، قشنگ چیا میخوام نشون بدم، موضوع چیه، اصلا موضوع دارم، موضوع ندارم، یه چیز طبیعیه یا مثلا یه چیز کوچولو مثل یه زنبور عسله که روش زوم کردم دارم زندگیشو دارم توضیحشو مثلا نشون میدم. و خیلی عکس گرفتم و خیلی تمرین کردم، خیلی ادیت کردم و بعداً به این نتیجه وقتی هم که عکس میگرفتم خیلی لذت میبردم. یعنی واقعا یه چیزی بود که بهش علاقه داشتم و ولی به این موضوع فکر نکرده بودم که چقدر این تفریح و این کار داره روی خلاقیت من اثر میذاره و کار میکنه. و وقتی مسابقه‌های مختلف عکاسی نگاه کردم و رفتم، مثلا دیدم که چقدر این عکسم میتونه به این موضوعی که دارن میگن ربط داشته باشه، میتونه جذب بازدید کنه، میتونه تفکر ایجاد کنه روی اون بیننده‌ای که داره عکسای منو میبینه، مثلا یه چیز باشه که بهش فکر کنه، یا یه چیزی باشه که مثلا تا حالا زنبور عسل از نزدیک بهش دقت نکرده، دنیای جدیدی باشه براش که بهش نگاه کنه و یه توجه ایجاد بشه توی اون بیننده و کلا هنر من دیده بشه و این به عنوان یه هنر حساب میشه، چون من دارم صحنه ها و چیزهایی رو بهش نگاه میکنم که کسی شاید زیاد بهش نگاه نکرده، از دید من داره به اون موضوع نگاه داده میشه. ادیت هایی که میکنم، نورپردازی ها رو ممکنه عوض کنم، ممکنه جای چیزها رو عوض کنم با فتوشاپ و همین ادیت کردنه حتی میتونه توی ابداع و خلاقیت کمک کنه. واقعا یه چیز باحالیه که تو همون ادیت و تدوین کردن اون پروداکتی که مثلا میخوای بعداً ارائه بدی میتونی حتی توش خلاقیت داشته باشی. تو هر چیزی که فکر بکنید به نظر من میشه اون خلاقیت رو ایجاد کرد اگه مایندفولی و با توجه بهش نگاه کنید. مثلا بگین که هدف من اینه که خلاقیت داشته باشم و این ابتکار رو ایجاد کنم. نه، این زیاد کمک نمیکنه و اگه از اول بدون اون هدف بدونید که دارید یه چیزی رو ایجاد میکنید، یه کاری میکنید که ممکنه توش حالا خلاقیت باشه، خلاقیت جدید باشه، حتی خلاقیت خودتون یه چیز تکراری هم باشه، به هر حال تمرینه. یعنی نه که منظورم اینه که چیت و دزدی از یه آیدیا یکی دیگه نباشه، میتونید الهام بگیرید از یه آیدیای دیگه. چه میدونم، شما الهام بگیرید از مثلا شعرهای معاصر مثلا پروین اعتصامی، الهام بگیرید و خود پروین اعتصامی خیلی نوشته‌هاش از مولویه و الهام گرفته از قصه های اون، خیلی شبیه اون، مثلا راجب مثلا توتی که مثلا توتی بازرگانی که مولوی داره، مثلا این اومده یه چیزی خیلی، حالا نمیدونم دقیقا یادم نیست، یه چیز خیلی شبیه همون قصه را توضیح داده و مثلا یه دید دیگه از اونو دیده تو دنیای خودش و تو دنیایی که اون موقع بوده و یه خلاقیتی از الهام گرفتن با شعرهایی که خونده و میدونسته داشته. و بعضی موقع خیلی ها رو میبینیم که توی خلاقیتاشون آدمای دیگه سهیم بودن و از اونها حتی زندم نباشن، مثلا از نوشته های یکی دیگه الهام گرفته و به هر حال الگوش بودن تا بتونه اون سبک خودش به وجود بیاره و ایجاد بکنه. یعنی حتما نباید از صفر هم شروع بکنیم برای یه خلاقیت. خیلی میتونیم الهامات داشته باشیم، الگوها داشته باشیم و با کارهای اونا به خلاقیت خودمون کمک کنیم و قویش کنیم. خب حالا ما این قسمت هم بگم قسمت روانشناسی کریتیو بودن.
این مثلا یه موردی هست به نام contemplative practices که یعنی شما یه رفتاری بکنید، یه کاری بکنید که تمرکز کامل توش داشته باشید. وقتی تمرکز کامل توش دارید دیگه اون استرس ها کم میشه. وقتی توی کار تمرکز کنید، مثلا نقاشی، رنگ کردن دفتر رنگ ادالت و بزرگسالان وجود داره که یه سری نقش کشیده شده بدون رنگ و حالا شما میتونید این وسط کریتیو باشین و خلاق باشین و رنگ آمیزی هر جوری که دوست دارید انجام بدید. من مثلا حالا یه مثالش رو براتون بیارم چون خودم انجام دادم، حالا نمیدونم پیداش کنم یا نه. حالا من چند تا کتابش دارم، اینه، حالا این یه مثاله و توش حالا نمیدونم معلومه یا نه، اینجوری عکسایی هست که شما دیگه میان رنگ میکنید و وقتی این کارا میکنید اسمش هم هست coloring books و یه جوری آرت مال بزرگسالان حساب میشه و یک نوع مدیتیشن و تمرکز اسپریچوالی در واقع بهش بعضی نگاه میکنن و واقعا من این کار کردم و تمرکز کامل منو از اون زمان میگیره، چون من هم دارم تمرکز میکنم روی مداد رنگیم، حالا یا ماژیکم یا هر چیزی، هم تمرکز میکنم روی فکرم که خب الان اینجا رو چه رنگی بکنم، چه پترنی هست، کجاها رو یه رنگ بکنم، چه رنگی اصلا استفاده کنم که به بقیه رنگام بخوره. در کل مثلا یه جنرال ایدیایی دارم ولی در همون حینی هم که دارم رنگ میکنم خیلی میتونم ایدیامو هی عوض کنم، هی ترایل اند ارور کنم. مثلا ممکنه یه رنگ استفاده کنم بعد پشیمون بشم بگم وای رنگ جالبی نشد و بعد عوضش کنم یا پاکش کنم و در کل خیلی هم طول میکشه تا یه چیز خیلی قشنگی درات. یعنی منظورم اینه که اگه بخوای خیلی خوشگلش کنی و تاش یه دفعه میبینی که کامل رفتی توی این دنیا و کامل از همه چیز فاصله گرفتی، مثلا یه مواد اکستازی، مثلا یه دفعه اصلا تو دنیای خودت رفتی، تو دنیای رنگامیزی رفتی، تمرکزی که بخوای رو چیزای دیگه فکر کنی اصلا دیگه نیست و اصلا یه چیزی میشی که من خودم این تجربه رو کردم و رنگامیزی کردم، دیدم واقعا چه آرامشی گرفتم، چه تمرکزی داشتم. اون وقتی که تموم شد یه چیز هنری خیلی قشنگی شد که چون من میتونم خیلی رنگا و کامبینیشن ها و چیزای جدیدی رو سرهم کنم، یه چیز خلاقیت شد که مثلا یکی دیگه عین من obviously نمیتونه در بیاره همون رنگ و همون چیز مگه اینکه جلو چشش باشه تقلید کنه. و وقتی من میدونم وقتی یه کار همین دیگه contemplative practice، یعنی یه کاری که توش آرامش داشته باشی و به هر حال جدا از دنیا بهش تمرکز کنی و خیلی کارهای کریتیو و خلاق میتونن این contemplative practice روانشناسی باشن که شما رو آرامش بهتون بدن، از دنیا دور کنن، یه چیزی رو تمرکز بکنین روش که حالتون باهاش خوب میشه. حتما نباید مدیتیشن باشه یا یه چیزی مخصوص باشه، یه اکتیویتی و حتی راه رفتن میتونه یه تمرکز بکنید رو راه رفتن، میتونه این آرامش رو بهتون بده. مثلا میتونید راه رفتن خلاق باشه، مثلا لیلی درست کنید رو جای مختلف، عددهای مختلف بپرید و پترن جدید و موقعیت جدید رو ایجاد کنید توی همون راه رفتن و پریدن ها. در حال هر چیزی میتونه باشه، واقعا لیمیتلس هست، هیچ پایانی نداره و هیچ لیست خاصی نداره این اکتیویتی و کارهایی که میتونید بکنید. و همین الان مثلا من دارم برای شما این ویدیو رو میگم، فعل بداهه دارم
این بحثا رو میکنم و این فکر تو ذهنم میاد و به هر حال یه خلاقیتی تشت این ویدیوهای من هست، چون هیچ جا راجبش بحث نشده. من خودم تو فکر خودم بوده و راجبش فکر کردم و الان اینو دارم به عنوان یه پروداکت و یه نمونه کاری توی این ویدیو برای شما توضیح میدم و خلق میکنم این ویدیو را. خب اینم یک نمونه بسیار like first hand اولیه برای شما که دارم الان من یه کار کریتیو و خلاق میکنم و واقعا این ویدیوهایی که توی یوتیوب چنلم دارم میسازم خیلی داره به کریتیویتی خودم کمک میکنه، چون خیلی موضوع هست یه دفعه یه موضوع کلی فکر میکنم، مطلب راجبش قبلا خوندم، میدونم، تجربهشو دارم و خیلی دوست دارم بیام شیر کنم و یه چیزی به وجود بیارم برای بیننده که هم اثر روشون بذاره، هم تفکرشون عوض کنه، هم برای خودم یه چالشی میشه که راجع به اون موضوع بیشتر فکر کنم، بیشتر توجه کنم و آموزه های خودم رو به بیننده منتقل کنم و جالبه کلاً برام. و خلاصه نتیجه‌ای که حالا میگیریم، مثال هایی که زدم و نقاطی که گفتم، میتونم بگم که خلاق بودن، خالق بودن به هر چیزی میتونه باشه، به هر چیز کوچکی و شما با یه آیدیا حتما حالا هزار باید یه چیزی باشه که مهارت توش پیدا کنید، بتونید آیدیا به وجود بیارید، بتونید یه چیزی که از بچگیتون بوده ولی هی کمتر و کمتر میشه چون خلاقیتمون رو کم میکنن، این مهارت ها زیادتون پرورش نمیدن، به خصوص تو مدرسه همش حفظیات میشه، همش علمای یکی دیگه رو بریم یاد بگیریم، ریاضی مسئله رو یه شکل حل کنیم، نمیایم مسئله رو چندین مدل بتونیم با خلاقیت خودمون بخوایم حل کنیم، حل مسئله‌مون رو زیاد روش پرورش ندادن و این به هر حال این خلاقیت یه چیزیه که خودتون تو خودتون میتونید پرورش بدید. توی هنر خیلی محلیه که میتونید توش برید و باش کار کنید، هر چیزی که دوست دارید، علاقه دارید، هابیتون هست و علاقتون هست. و این کریتیو بودن نه تنها میتونه از لحاظ شغلی بهتون کمک کنه، پس فردا تو گروه تیمی کار میکنید، ایده‌هاتون خیلی مهمه که کانتریبیوت کنید و این نظر جدید، مثلا یه سیستمی داری انجام میدی و تیم زیاد عملکرد خوبی نداره، شما یه ایده میدید که مثلا میگین که به نظر من تیممون اگه این کارو بکنه و این تغییر رو بکنه بهتر، عملکرد بهتری، نتیجه های بهتری خواهیم داشت از پروژه و بقیه گوش میدن و انجام میدن و این کار مهمیه که به هر حال توی اون تیم و اون توی پروژه انجام میدید و چیزیه که توی همه جای زندگی میتونید ازش استفاده کنید و روش کار کنید و یه چیزیه که به هر حال تو زمینه‌های مختلف هست و بهتره که بهش توجه کنید برای پیشرفت و تقویت کردنش. و نکته دومی هم که کلی تو این مطالب گفتم اینه که به هر حال کریتیویتی و خلاق بودن خیلی کمک میکنه به آرامش شخصی، به حال خوب بودن، به تمرکز روی کار و وقتی تو اون کار دارید یه خلاقیتی نشون میدید، بعد که اون کار انجام دادید، حالا چه چیز خوشگلی باشه چه نباشه، حالا مثلا نقاشی کردید، خودتون به خودتون بعد افتخار میکنید، حالتون خوبه. من اگه بیام این ویدیوامو بعداً ببینم یه موضوع افتخارآمیز برای خودم حس میکنم، افتخار، اعتماد به نفسم رو بالا بردم، راجبشون به وجود آوردم ویدیوهای اینجوری و کلا یه چیزیه که هم میتونه توی زمینه‌های مختلف روانشناسی و هم تو زمینه‌های مختلف زندگی و کاری شخصی به نظر من خیلی مهمه و میتونه خیلی اثرگذار باشه و کلا توی محلی که من زندگی میکنم خیلی میبینم که آدمای اینجوریان، بیشتر اینجوری دارن روشون کار میشه، بیشتر کمپانی‌ها دوست دارن مردم ایده دیگه دست خودشون داشته باشن، کانتریبیوت کنن با نظرشون توی تیم و همه خیلی پازیتیولی و مثبت وقتی یکی تغییری بخواد بده، فیدبکی بده، کانتریبیوشن نظری بکنه، بهش نگاه میکنن و توی تیم یا توی اون کار آدم مهمی میشه. بعضی اصلا شغلشون اینه که کار به هر حال خلاقی داشته باشن، یعنی واقعا این مهارت باعث ایجاد شغل، ایجاد درآمد میشه. میتونه یک گرافیک دیزاینر باشه،
دیزاین گرافیک بکنه، میتونه تامنیل ویدیوهای یوتیوب رو کرییت کنه، درست کنه به عنوان یه فریلنسر و کسی که کار آزاده اینجوری داره. و یعنی میتونه توی کارها و ایجاد شغل هم به هر حال اگه پیشرفتش بدید، اگه روش کار کنید، علمش رو داشته باشید، راجبش بیشتر بخونید و تقویتش کنید توی خودتون، پیشرفت کاری هم حتی میتونید داشته باشید و حتی رشته کاری و تمرکز کاریتون بشه. خلاصه امیدوارم براتون جالب بوده باشه و کلا این موضوعیه که به نظر من خیلی توی دنیای جدید داره بهش توجه بیشتری الان میشه، با اینکه زیاد راجبش حرف زده نمیشه ولی خیلی چیز مهمی و توجه دنیا داره به خلاقیت بیشتر نگاه دیده میشه و امیدوارم جالب باشه، بهش فکر کنید، تو خودتون تقویت کنید و حتی بتونید باهاش به موفقیت شخصی شغلی هم برسید. امیدوارم جالب بوده براتون. مرسی که منو تماشا کردین. فعلا خداحافظ.